جنگ جاری در افغانستان غیر شرعی و حرام است، مطلبی که بارها علمای دین بر آن تأکید کردند، چه در داخل کشور و چه در بیرون از کشور. همین یکی دو هفته پیش علمای بنگلادش در نشست زیر عنوان دعوت به سوی صلح در افغانستان جنگ جاری در افغانستان را حرام خواندند و حالا هم مجمع جهانی وحدت اسلامی مالیزیا. وزارت خارجه با نشر کپی از اعلامیه این مجمع از آن استقبال کرده. این وزارت گفته کاهش خشونت و آتش‌بس فوری برای کامیابی مذاکرات جاری در دوحه و برقراری صلح و ثبات دائمی در کشور امر مهم و حیاتی است. با این حال حملات طالبان همچنان در مناطق مختلف کشور ادامه دارد. در اکثر ولایات شعله جنگ گرم است، اما در هلمند، قندهار و اروزگان بیشتر. ناامنی هایی که هم جان مردم را می گیرد و هم آنان را از خانه هایشان آواره می کند. بر اساس گزارش ها ادامه جنگ در ولایات هلمند، قندهار و اروزگان سبب شده تا بیش از 11,000 خانواده شدت جنگ مجبور به ترک خانه هایشان شوند، آن هم در فصل سرما. اما داستان غم انگیز بیجا شدگان در اینجا خلاصه نمی شود. ممانعت مخالفان از رسیدن کمک ها به بیجا شدگان به مشکلات آنان افزوده است. سخنگوی والی اروزگان گفته مسدود کردن راه ها از سوی طالبان سبب شده آنان نتوانند کمک های مورد نیاز را به 2500 خانواده ای که در ولسوالی های گیزاب و دهراوود از اثر جنگ و ناامنی بیجا شدند برسانند.